امشب در 24 بایدن گفته از جزئیات حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی باخبره. اسرائیل میگه با وجود فشارها برای آتش‌بس حملاتش به حماس و حزب الله رو افزایش میده. You can never have a nuclear weapon. I didn't want much. I wanted Iran to be very successful. اظهارات تازه ترامپ درباره تمایل واشنگتن برای تغییر حکومت در ایران. رئیس جمهوری پیشین آمریکا میگه او فقط نمیخواد تهران سلاح هسته‌ای داشته باشه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در کشاکش تشدید تنش در خاورمیانه ساعتی پیش جو بایدن گفته که از زمان و چگونگی حمله بعدی اسرائیل به جمهوری اسلامی باخبره. رئیس جمهوری آمریکا اما اشاره بیشتری به جزئیات این حمله نکرده. همزمان در ادامه واکنش‌های جهانی به کشته شدن رهبر حماس، رهبران آلمان و بریتانیا به همراه جو بایدن از اسرائیل خواستن از فرصت پیش آمده به گفته اونها برای صلح استفاده کنه. هرچند که دقایق پیش رویترز به نقل از مقامات اسرائیلی نوشته که این کشور میخواد حملاتش علیه حماس و حزب الله رو افزایش بده. همکارم سمیرا قرایی از مرکز شهر واشنگتن دی سی به ما پیوسته. سمیرا، با این خبر مربوط به واکنش بایدن شروع بکنیم به حمله احتمالاً قریب الوقوع اسرائیل به ایران. رئیس جمهوری آمریکا داره حرف از این میزنه که شاید فرصتی وجود داشته باشه به گفته او که تنش فعلی بین ایران و اسرائیل دست کم برای مدتی متوقف بشه. چه میدونیم در مورد اظهارات او؟ دقیقاً همینطوره. به خاطر همین فردا شاید اون قریب الوقوع رو فعلا نباید به کار ببریم. این تازه ترین اظهاراتی که آقای بایدن کرده، یک سفر بسیار کوتاه به آلمان انجام داد، کمتر از 24 ساعت روی زمین در آلمان بود و صحبت‌های بسیاری کرد. خب با مقام‌های مختلفی از بریتانیا، از آلمان و فرانسه دیدار کرد، ولی این صحبت‌هایی که الان عنوان کرده بعد از دیدارش با همتایان آلمانی، فرانسوی و بریتانیایی خودش بوده و پیش از این بوده که سوار ایرفورس وان بشه و برگرده به ایالات متحده. اون چیزی که گفته اینه که میگه در خاورمیانه یک مسیری برای صلح میبینند. میگه من و همکاران دیگرم که اشارهش هست به همون رهبران آلمان، فرانسه و بریتانیا معتقدیم که برای مدتی میتونیم اختلافات و درگیری ها بین ایران و اسرائیل رو از بین ببریم. و بعد از او پرسیدن که آیا زمان و چگونگی حمله به اسرائیل رو ازش آگاه هست و در جواب گفته بله و بله. یعنی هم ابعاد رو میدونه هم زمان رو میدونه. ما پیشتر راجع به زمان حمله خب اخباری که داشتیم این بود که شاید هنوز تصمیم نهایی راجع به زمان گرفته نشده. اگر حرفای آقای بایدن رو بخوایم ملاک قرار بدیم پس باید به این نتیجه برسیم که اسرائیلی ها راجع به زمان حمله هم به نتیجه رسیدن. باز نکته دیگری که صحبت‌های آقای بایدن داشته در رابطه با آتش بس، میگه که آتش بس در لبنان امکان پذیر هست. بر اساس صحبت‌هایی که با همتایان خودش کرده، آقای بایدن میگه که آتش بس در لبنان امکان پذیر اما در غزه سخت‌تر هست. اگر نگاه بکنیم به صحبت‌هایی که تو این 24 ساعت بعد از کشته شدن یحیی سینوار از سوی مقام‌های ایالات متحده شنیدیم تفاوت داره. ما بعد از شنیدن خبر مرگ یحیی سینوار از سمت آقای بایدن شنیدیم که این یک فرصت برای آتش بس و برای آوردن گروگان‌ها به خانه. 7 گروگانی که حماس در دست داره از اون 101 گروگان اینها آمریکایی هستند. ایالات متحده بر این باور بود که الان وقت این هست که بتونه با حماسی‌ها صحبت بکنه. آقای بلینکن چندین تماس با همتای قطری خودش داشت، با همتای عربستان سعودی خودش داشت. گفتند که میخوان تلاش‌ها رو دوچندان بکنند. امروز آقای بایدن 2 ساعت پیش میگه که شاید رسیدن به آتش بس در غزه از همه اینها سخت‌تر باشه. یعنی هم سخت‌تر از بحث لبنان باشه و هم سخت‌تر از کنترل درگیری بین ایران و اسرائیل باشه. بریم نگاه بکنیم فرداد، بشنویم که آقای بایدن صبح روز جمعه در آلمان چه چیزی گفته راجع به مرگ یحیی سینوار. این رو بشنویم ابتدا. مرگ رهبر حماس لحظه‌ای است که عدالت برقرار میشه. اون مسئول ریختن خون آمریکایی‌ها، اسرائیلی‌ها، فلسطینی‌ها در آلمان و جاهای دیگه بود. من دیروز به نخست وزیر اسرائیل گفتم که بیایید این لحظه رو نیز به فرصتی برای جستجوی راهی برای صلح، آینده‌ای بهتر در غزه بدون حماس تبدیل کنیم. من مشتاقانه منتظر بحث درباره ایرانم.
بله فرداد مشتاقانه منتظر بحث در رابطه با ایران. الان به نظر میرسه اتفاقی که افتاده بعد از کشته شدن یحیی سینوار، بحث ایران برای ایالات متحده جلوتر از بحث غزه داره قرار میگیره و این جایی که آقای بایدن میگه حداقل برای مدتی بشه که کنترل کرد درگیری بین ایران و اسرائیل رو، این برای مدتی محل بحث‌های. منظورش این هست که صبر بکنند اسرائیلی‌ها که گروگان‌ها آزاد بشن، بعد میتونند هر چه میخوان با جمهوری اسلامی انجام بدن. این برای مدتی اشاره است به انتخابات ایالات متحده که کمتر از هفته دیگه برگزار میشه. این برای مدتی برای ما روشن نیست، باید ببینیم که چه صحبت‌های بیشتری ممکن انجام بشه. الان آقای بایدن روی ایرفورس وان داره برمیگرده ایالات متحده و تمامی اعضای تیم امنیت ملیش هم همراهش هستن، یعنی آقای جک سالیوان و آقای بلینکن هم سوار هواپیما دارن برمیگردن و قرار هست که در اون هواپیما هم بیشتر راجع به تحولات در خاورمیانه صحبت بکنند. ممنونم از تو. سمیرا قرایی، خبرنگار ما در مرکز شهر واشنگتن دی سی. آقایان مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول، و آرام اسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری هم از مریلند به ما پیوستن. همین دقایق پیش آقایون دیدم که کانال 12 اسرائیل گزارشی رو منتشر کرده که حالا تایمز آف اسرائیل هم اون رو بازنشر داده و حرف از این میزنه که اسرائیل درخواست دومین سامانه تدافعی تاد رو هم از آمریکایی‌ها کرده در آستانه حمله احتمالی به ایران. اما نکته مهمی که به نظرم الان خیلی داره در واشنگتن و طبیعتا همه جای دنیا جلب توجه میکنه، حرفای آقای بایدن هست در اروپا که حرف از این زده که زمان و شیوه حمله اسرائیل رو میدونه، ولی در این حال ابراز امیدواری کرده که شاید این پایان تنش دست کم موقتا بین ایران و اسرائیل باشه. آقای حسامی با شما شروع میکنم. آیا این به این معناست که غیر مستقیم از تهران یک اطمینان خاطری گرفتن که بعد از حمله اسرائیل اونها واکنش نشون نخواهند داد و در این حال از اسرائیلی‌ها هم این اطمینان رو گرفتن که حمله خیلی فراتر از اون چیزی که انتظار میره نخواهد بود؟ فکر کنم متغیرهای زیادی وجود داره برای جواب دادن به این پرسش. ببینید، کشته شدن سنوار یک نقطه عطفی بود برای این جنگ و گسترده شدن یا نشدن این جنگ، چون اگر یادتون باشه اگر مأموریت آقای نتانیاهو این بود که حماس رو از بین ببره، مشخصاً الان 12 ماه دنبال سنوار میگردن و شاید این بازی رو عوض کنه، یعنی این توازن قدرت رو عوض کنه. بنابراین بعضی از گزینه‌هایی که روی میز بوده روی میز نباشه. ما همیشه بحثمون است توی روابط بین‌المللی که آیا وقتی حتی جنگ یا کمپین رو بردی، برای بعد از جنگ و زمان در واقع آتش بس آیا برنامه‌ای هست یا نه. به نظر من اینا به هم ربط داره، هم برای انتقام‌جویی از ایران، هم برای گسترده شدن یا نشدن. بستگی بداره که آقای نتانیاهو مأموریت خودش رو چی میدونه. من یه نکته هم اضافه کنم. ببینید، فکر کنم در مورد آمریکا، هم در مورد عراق و هم در مورد افغانستان این اشتباه رو مرتکب شد. شما جنگ رو میبری ولی برای مدیریت بعد از جنگ یا برنامه‌ای نداری یا اگر برنامه‌ای داری ضعیف و بد پیاده میشه. بنابراین این چالش نتانیاهو هم هست. اما مسئله ایران، چون اون جبهه با جنگ با ایران هنوز باز نشده واقعا، اگر اون جبهه رو بخوان باز کنن این متغیرها عوض میشه و به نظر من بازی به جای دیگه ای میره. یعنی در واقع الان از نظر شخصی آقای نتانیاهو میگه من جنگ رو بردم، سنوار کشته شده، هنیه وجود نداره، ما در لبنان داریم یک بافر زون، یک منطقه امن درست میکنیم. اما مسئله جامعه بین المللی هم هست که آیا 2 میلیون آواره در فلسطین، 1,200,000 نفر اگر اشتباه نکنم در لبنان، 150 تا 200,000 نفر بیخانه در اسرائیل، مسئله بردن یعنی در حقیقت مدیریت صلح و آتش بس خیلی مهم میشه. بنابراین گسترده کردن یه جبهه دیگه ممکنه الان در دستور کار نباشه. آقای فرهمند، همین کشته شدن سنوار که به نظر میرسه کم و بیش تصادفی پیش آمد برای اسرائیلیا، خب یه کارت برنده خیلی بزرگ الان در دست نتانیاهو داده. چقدر ممکنه واقعا ناخواسته یک جورایی شاید به تهران حتی کمک بکنه در میزان حجم حمله‌ای که آقای نتانیاهو دولتش علیه تهران در نظر داشت؟
ببینید تهران همه نشانه‌ها این رو از خودش بروز داده که به دنبال مصالحه و ترک مخاصمه است. ما دیدیم که مثلا آقای قالیباف رفته در لبنان گفته که ما حاضریم کمک کنیم که قطعنامه 1701 شورای امنیت اجرا بشه. اگر این قطعنامه اجرا بشه به این معناست که حزب الله باید نیروهای خودش رو از پشت مرز اسرائیل عقب بکشه. این چیزی است که همون سال گذشته میانجی‌های آمریکایی، فرانسوی و بعداً بریتانیایی اومدن و تلاش کردن که حزب الله رو قانع کنن که به این کار حتی کمتر از میزانی که در قطعنامه تعیین شده، یعنی حتی تا 10 کیلومتر نیروهاش عقب بکشه. این کار حزب الله نکرد، شاید به خواست ایران این کار را نکرد. الان ایران میخواد که این انجام بشه، ولی حزب الله، اسرائیل که تن به مصالحه نمیده. وگرنه ایران الان وزیر خارجه‌اش می‌بینیم که داره از این پایتخت عربی با این پایتخت عربی میره و به هر دری میزنه. به نظر میرسه که در اسرائیل که بسته است. انتظار هم نمیشه از اسرائیل داشت که در شرایط کنونی بخواد که تن به مصالحه بده. از طرفی خب الان خودش رو پیروز میبینه، پی در حال کسب پیروزی‌های تازه است. دلیلی نمیبینه وقتی در حال پیشرویه. هر ارتشی در دنیا وقتی در حال پیشروی باشه متوقف نمیشه. حتی اگر بدونه که قرار است به یک مصالحه سیاسی برسه، تا زمان رسیدن به اون مصالحه سعی میکنه دستش تا اونجا که ممکنه پرتر بکنه و اگر روزی خاص بشینه در سر میز مذاکره مسائل رو حل بکنه دستش پرتر باشه نسبت به طرف مقابل. پس به نظر میرسه که در آینده نزدیک نمیشه انتظار داشته باشیم از اسرائیل که حجم حملاتش رو کاهش بده. ما اگر به یاد داشته باشیم در زمانی که در 27 تیر 1367 ایران قطعنامه 598 شورای امنیت رو پذیرفت، در مقابل عراق که پیشتر قطعنامه رو پذیرفته بود، به جای اینکه آتش بس بکنه بالعکس حملات شدیدتری به سمت ایران کرد. یادمون هست که در خوزستان حتی تا 40 کیلومتری اهواز پیش رفت، سعی کرد که پیشروی‌های تازه‌ای بکنه تا بعداً بر سر میز مذاکره بتونه با دست بالاتری وارد بشه. پس در مورد اسرائیل هم به نظر میرسه که در آینده نزدیک حداقل ما در لبنان، در غزه، حتی نسبت به در خصوص ایران و حمله احتمالیش به ایران، از اسرائیل در واقع خودداری و عقب نشینی نبینیم. آقای حسامی، آقای فرهمند میگه که خیلی از اسرائیل عقب نشینی نمیبینیم. بارها هم در این یک سال گذشته به خصوص دیدیم که آمریکایی‌ها رو غافلگیر کرده. چقدر فکر میکنید که حتی در این مورد حمله احتمالاً قریب الوقوعش به ایران هم ممکنه دولت بایدن رو به شکلی بازی بده؟ بله، این احتمالش خیلی زیاده، ولی امروز صحبت‌های بایدن بر این دال بر اینه که خبر دارن که چه اتفاقی ممکنه بیفته و ممکنه سورپرایز نشن مثل در واقع اون پیجرها و حملات دیگه. اما من میخوام اینو هم مطرح کنم. ببینید کشته شدن سنوار مثل کشته شدن اسامه بن لادنه. یعنی در حقیقت شما اونی که مسئول این حمله وحشیانه به اسرائیل بوده الان کشته شده. اما برای در واقع هر نوع راه حل سیاسی شما احتیاج به یک شرکایی دارید که در اون شرکا، چه در غزه، چه در لبنان، چه حتی در مورد به اصطلاح جهان غرب، شریکایی لازم دارید که این مسئله صلح یا آتش بس رو مدیریت کنن. از این منظر دو راه، واقعا شاید دو راه اصلی پیش پای آقای نتانیاهو هست. یکی که همونجوری که گفتید ما تا نابود نکنیم نه تنها گروه‌های نیابتی رو بلکه ایران رو، یعنی در حقیقت بالقوه حملات ایران رو خنثی کنیم، حالا چه موشکی، چه بالستیک میسلز، چه از نظر اتمی. این یه راهشه که ادامه بدید، چون جبهه‌های جنگ هم کم کم داره کوچیک‌تر میشه، از غزه و بعد حالا لبنان ممکنه بعد به ایران برسه. این یه روی کرده. یه روی کرده هم هست که خب این عواقب زیادی گسترده کردن این جنگ برای خاورمیانه و دنیا عواقب اقتصادی و انتظامی بزرگی داره. بنابراین ممکنه بخوان محدود کنن و پیروزی امروز رو به عنوان یک فرد، یک رئیس دولت اسرائیل قبول کنن و شروع کنن راجع به اون مدیریت و یک برنامه سیاسی، راهکار سیاسی ارائه بدن و مخصوصا دنیای عرب هم نمیتونه در واقع جزء این معادله نباشه. بنابراین این تصمیمی که فکر کنم آقای نتانیاهو فقط خودش میتونه بگیره با رکوردی که شما گفتی درسته. ممکنه همه این حرفا به کنار شروع کنه گسترده کردن جنگ در لبنان.
اون بافر زون رو من فکر کنم اگه بخوان درست کنن در لبنان، و فکر کنم اشاره آقای بایدن هم به همین بود، اگر اون شدنی تر هست تا مسئله غزه و ایران، و این هم هست که در واقع گسترده کردنش ممکنه به ضرر اسرائیل هم باشه. آقای فرهمند، بارها مقامات اسرائیلی از جمله بنیامین نتانیاهو از جمهوری اسلامی با عنوان سر اختاپوس یاد کردن. اگر همون رو از اونها وام بگیریم، همین عنوان رو از اونها وام بگیریم، به نظر میرسه که دست کم تا اندازه زیادی حداقل از نقطه نظر نظامی دستای این اختاپوس رو تونستن در منطقه کوتاه بکنن، اگر نه کاملا قطع بکنن. میبینیم که در جبهه غزه بسیاری از سران نظامی ارشد حماس رو از جمله خود اسماعیل هنیه و حالا سنوار رو کشتن. در جبهه حزب الله هم همینطور رهبر این گروه رو نابود کردن. همین الان میبینم البته از هارتز خیلی هم بعید نیست، تحلیلگرش میگه که باید دیگه حالا آقای نتانیاهو جنگ رو تموم بکنه، هرچند او چنین کاری نخواهد کرد. وقتی فشارهای داخلی هم به او زیاد بشه، چقدر فکر میکنید اتفاقا حتی برای بقای سیاسی هم که شده، باز کردن یک جبهه بزرگتر با ایران اتفاقا میتونه اون هدف والاتر آقای نتانیاهو رو براش به دست بیاره، به علاوه اینکه از نظر سیاسی هم برای او زمان بیشتری بخره؟ ببینید، با اون جبهه‌ای که بخواد با ایران باز بکنه بستگی به این داره که چه جبهه‌ای باشه. یعنی آیا قرار بر این هستش که صرفاً زد و خورد باشه، یعنی یک بار اسرائیل به ایران موشک بزنه، بعد ایران به اسرائیل موشک بزنه و این به همین ترتیب با یک تواتر یا فاصله‌های زمانی ادامه پیدا بکنه، یا اینکه نه، قرار است برای اینکه اسرائیل ضربه‌هایی به ایران بزنه که موجودیت جمهوری اسلامی رو در خطر بگذاره و بعد دیگه وضعیت. من گمان نمی‌کنم اسرائیل به اون سمتی بخواد بره که کلاً در واقع یک جنگ فراگیری به اون معنا که موجودیت جمهوری اسلامی آنچنان به خطر بیفته که با اون طرح‌ها و برنامه‌هایی که برای موقعیت نهایی خودش چیده با اونها بخواد متوسل بشه، چون در اون صورت برای کل منطقه خطرناک خواهد بود و آمریکا، دیگر قدرت‌های جهانی و منطقه‌ای هم همه تلاش خودشون رو خواهند کرد که از چنین سناریویی جلوگیری کنند. و باز هم به یاد داشته باشیم که در همین روزها ایران داره همه تلاش خودش رو میکنه که اسرائیل رو وادار بکنه، اسرائیل به یک جوری با واسطه‌ها برن اسرائیل رو وادار بکنن که به نوعی ترک مخاصمه تن بده. در نتیجه خود ایران هم خواهان این نیست که چنین اتفاقی بیفته. خیلی چیزها گره خورده به انتخابات آینده آمریکا. به نظر نمیرسه دموکرات‌ها اگر بخوان بمونن اونها راضی به این باشن که اسرائیل بخواد چنین جبهه‌ای به روی ایران باز بکنه، هرچند شاید از این که ایران در شرایطی قرار بگیره که دیگر تهدیدی برای اسرائیل ایجاد نکنه خرسند باشن و فکر میکنم که اسرائیل هم هدفش همین باشه. یعنی درسته که اهداف بلند پروازانه تری از آقای نتانیاهو میشنویم، اما عملاً اون چیزی که ممکنه پشتوانه مردمی و سیاسی در اسرائیل هم برای آقای نتانیاهو داشته باشه این هستش که تا جایی پیش بره که دیگه از گروه‌های همپیمان با ایران خطری متوجهش نشه، از جانب ایران هم وضعیتش برگرده مثلا با اون چیزی که 20 سال پیش بود، یعنی مسئله‌ای که نه از لحاظ هسته‌ای خودش رو در خطر میدید، نه از جانب نیروهای همپیمانش. اون چنین وضعیتی اگر برای اسرائیل ایجاد بشه به نظرم مطلوبش خواهد بود و پشتیبانی سیاسی و ملی هم به همراه خواهد داشت. آقای حسامی، ولی اینکه هی از ایران به عنوان سر اختاپوس یاد میکنن، عجیب نخواهد بود اگر به یک واکنش محدود رضایت بده آقای نتانیاهو. اگر واقعا دغدغش در طولانی مدت ایران هست، به خصوص الان که فکر میکنن خطر هسته‌ای شدن ایران بیش از پیش شده، چرا نباید از این فرصت الان استفاده بکنه برای یک ضربه شست اساسی نشون دادن به تهران؟ من فکر کنم ضربه شست نشون دادن. ببینید، اگر بعد از در این یک سال، از 7 اکتبر سال پیش تا 7 اکتبر امسال، یا الان باید بگم 18 اکتبر امسال، آیا گروه‌های نیابتی مشخصاً حزب الله و حماس ضعیف شدن یا از بین رفتن؟ به نوعی جواب است بله. آیا حوثی‌ها در یمن ضعیف شدن؟ بله. آیا دست ایران یا ناکارآمدی و سیاست‌های نیابتی جمهوری اسلامی آیا رو شده یا نه؟ و اینا همه جواب مثبته. بنابراین الان شما اونی که خواستید و افکار عمومی الان متوجه این شده که اون در حقیقت اون اهرم‌های فشاری که جمهوری اسلامی
به عنوان اون اگه یادتون باشه یک دیبیتی، یک گفتگویی بود بین وزارت امور خارجه و قاسم سلیمانی و نیروی قدس که آیا میدانی کار کردن بهتره یا دیپلماسی. خب شما اون اهرم‌های فشار میدانی رو دارید یکی یکی خنثی میکنید یا از بین میبرید. بنابراین برای اسرائیل هم شاید موفقیت این نیست که به اصطلاح رژیم عوض بشه. موفقیت شاید این هست که در این مقطع زمانی این هست که به شهرهای اسرائیل حمله نشه و مشخصا موشک پرانی دوباره از طرف حزب الله در تیررس موشک‌های ایران و حزب الله نباشه. مردم اسرائیل هم خسته شدن، همونجوری که می‌دونید از جنگ خسته شدن، همه حالت آماده باش دارن. اسرای جنگی هنوز روی امیدوارن برگردن روی میز صحبت اینها. عرض کردم مدیریت آتش بس و راه حل سیاسی ارائه دادن احتیاج به شریک و شرکا داره. حتی اگر جمهوری اسلامی بتونه روی اهرم‌های فشاری که داره تأثیر بذاره که اینها رو خنثی کنه، در واقع یک بردی برای دولت آقای نتانیاهو خواهد بود. بنابراین حالا چه سر اژدها باشه، سر اختاپوس باشه، هر چی باشه، مگر الان دیدید شما ترامپ هم گفت رژیم چنج در دستور کار ما نیست. تغییر رفتار هست، خنثی کردن برنامه اتمی هست، ولی شما از تجربه سوریه، از تجربه عراق، از تجربه لیبی و از تجربه افغانستان بعد از 20 و چند سال جنگ شاید این درس‌ها رو گرفته باشید که در واقع اگر خاورمیانه باز به یک حالت اضطراری هرج و مرج و جنگ داخلی به پیونده در دستور کار هیچ کسی نباشه و به ثبات منطقه و ضررهای اقتصادی و سیاسی که ممکنه به چیزهای دیگه بزنه از جمله اوکراین و گسترده کردن اون بزنه، باعث بشه که آقای نتانیاهو محدود این کار بکنه. گفتنم که ما هدفمون دقیق حساب شده و با سورپرایز، یعنی غافلگیرانه خواهد بود. بنابراین محدودیت شاردی گفتن و من این رو میبینم که گسترده کردن این جنگ به نفع کسی نیست. این حرفای ترامپ که اشاره کردید اتفاقا موضوع آیتم بعدی و مناظره امشب ما هم هست. ممنونم از هر دوی شما. مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول و آرام اسلامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند. همونطور که آقای حسامی هم اشاره کرد، دونالد ترامپ نامزد حزب جمهوری خواه برای ریاست جمهوری آمریکا در گفتگو با پاتریک بت دیوید در پادکست PBD گفته وقتی رئیس جمهوری بود تنها خواستش از جمهوری اسلامی این بود که هرگز به سلاح هسته‌ای دست پیدا نکنه. آقای ترامپ در این پادکست در پاسخ به اینکه آیا ترجیح میده ایران به دهه 70 و زمان حکمرانی شاه برگرده، گفت آمریکا نمیتونه درگیر این مسئله بشه چون که به گفته او در حال حاضر خودش رو هم نمیتونه اداره کنه. آنها خیلی به داشتن سلاح هسته‌ای نزدیک شدند. باید درک کنید من چیزهای زیادی نمیخواستم. تنها چیزی که میخواستم این بود که هرگز نمیتوانید سلاح هسته‌ای داشته باشید. من زیاد نمیخواستم. میخواستم ایران بسیار موفق باشد، اما فقط نمیخواهم آنها سلاح هسته‌ای داشته باشند، چون این تهدید واقعی است. تهدید واقعی گرمایش جهانی نیست، بلکه گرمایش هسته‌ای است. برای ایران چه اتفاق تا پایان دوره ریاست جمهوری شما خواهد افتاد؟ من دوست دارم ببینم ایران بسیار موفق باشد. تنها مسئله این است که نمیتوانند سلاح هسته‌ای داشته باشند. آیا شما با همین حکومت موافقید یا می‌خواهید ببینید ایران به دهه 70 برگردد زمانی که شاه حاکم بود و ایران یک از سه کشور برتر در گردشگری؟ ببینید ما نمیتوانیم کاملا درگیر شویم. میدانید ما حتی نمیتوانیم خودمان را اداره کنیم. بیایید رو راست باشیم، ما از پس اداره خودمان هم برنمیآییم. بخشی از گفتگوی ترامپ بود با پاتریک بت دیوید در پادکست PBD. همراه میشیم با مجید محمدی، جامعه شناس از نیویورک، و شهیر شهید ثالث، تحلیلگر مسائل ایران و روابط بین الملل از کلگری. آقای محمدی، برای بسیاری از ایرانیانی که فکر میکنن آمدن ترامپ شاید به تغییر رژیم در ایران ختم بشه، فکر میکنم حرفای او در این پادکست دیگه آب پاکی بود که اصلا به دنبال چنین چیزی نیست، نه؟ خب از آغاز هم همین بوده. ببینید اینها داستانهایی بوده است که برای آقای ترامپ از سال 2016 عمدتاً هم رسانه‌های جریان اصلی ساختند ترامپ رو به عنوان جنگ طلب، نژاد پرست و عناوین دیگر، هیتلر معرفی کردند. اینا هیچ کدوم با واقعیات همخوانی نداشته. راهبرد آقای ترامپ از روز اول این بوده است که امریکا فرست، اول امریکا. در چارچوب این راهبرد
به نظرم ما باید به 4 نکته توجه کنیم. نکته اول این که ترامپ در کار جنگ نبوده هیچ وقت. در 4 ساله اول این رو کاملا نشون داده. آقای سلیمانی رو زد ولی به نحو کنترل شده. اصولا آقای ترامپ هیچ وقت نئوکان نبوده. امروز شما کافی نگاه کنید ببینید که دیک چینی و خانم لیز چینی به چه کسی در انتخابات امریکا رأی میدن. بنابراین اصولا در کسب و کار جنگ آقای ترامپ نبوده. نکته دوم، آقای ترامپ هیچ وقت در کسب و کار رژیم چنج، تغییر رژیم در کشورها نبوده، با این سیاست مخالف بوده. حرفش این بوده است که امریکایی‌ها خوبه که خودشون رو کنترل کنند، در دنیا پلیسی انجام ندن، صندلیاشون رو بردارن برن به بیچ، اونجا لذت ببرن از اقیانوس یا سواحل دیگری که در امریکا هست. سوم اینکه آقای ترامپ برای در واقع بسته مکمل مقابله با تروریسمش این بوده است که از کشورهایی که تروریست فرست هستند ما نباید افراد رو راه بدیم. خب چالش بسیار بزرگی بود. در نهایت به دیوان عالی رفت. دیوان عالی تکلیف رو مشخص کرده. از حدود 8-9 کشور هست که اگر بخوان به امریکا سفر کنن اینها رو تحت مداقه بیشتری قرار میدن. و نکته آخر هم آقای ترامپ به دنبال این بود که برای کنترل برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رژیم رو تحت فشار قرار بده. تحریم‌های زیاد، فشارهای حداکثری. بقیه داستان اینکه مردم ایران میخوان با زندگیشون چه کنند، با حکومتشون چه کنند، اینها به خود مردم برمیگرده. و کاملا هم در 4 سال اول آقای ترامپ نشون داده که به این سیاست‌ها پایبند بوده. آقای شهید ثالث، حتی آقای ترامپ در همین مصاحبه اشاره میکنه که خیلی دلم میخواست ایران، که البته جدا نمیکنه مردم و حکومت رو، به نظر میرسه که کلیت کشور رو داره اشاره میکنه، خیلی دلم میخواست که اتفاقا اونها موفق و ثروتمند باشن. تنها دغدغه‌ای که من داشتم سلاح هسته‌ای، چون سلاح هسته‌ای به گفته او از تغییرات اقلیمی هم خیلی خطرناک‌تره و تنها چیزی که از اونها می‌خواستم این بود که برنامه هسته‌ای رو بذارن کنار. اگر آقای خامنه‌ای الان این صحبت‌ها رو بشنوه به نظر میرسه که آدمی است که میتونه باهاش به توافق‌هایی هم برسه، نه؟ ببینید مشکلی که با ترامپ از نظر جمهوری اسلامی ایجاد شد کشتن قاسم سلیمانی بود و خروج از برجام. در واقع این 2 عامل باعث شد که جمهوری اسلامی به این نتیجه برسه که با آقای ترامپ نمیتونه معامله بکنه. این حرفی که آقای ترامپ زده که من دنبال تغییر رژیم نیستم، این حرف جدید نیستش. عین همین حرف رو 26 آگوست 2019 در نشست G7 عین همین رو در کنفرانس مطبوعاتی که با مکرون داشتش گفته که من دنبال تغییر رژیم نیستم. این چیز جدیدی نیستش و به اصطلاح فکر جدیدی از طرف ترامپ نیست. اما مشکلی که ایجاد کرد همونجور که گفتم کشتن آقای سلیمانی و از طرف دیگه مسئله خارج شدن از برجام بود. آقای خامنه‌ای همون موقع البته بعد از اینکه ترامپ اعلام کرد که این سیاست فشار حداکثری اعلام کردن که هیچ آدم عاقلی زیر فشار تحریم نمیاد مذاکره بکنه. خب این حرف راست نبود، حقیقت نبود، برای اینکه عین این جریان در زمان اوباما اتفاق افتاد. در زمان اوباما در واقع تا اون تاریخ بی سابقه ترین تحریم ها روی ایران گذاشته شد و بالاخره ایشون با در پیش گرفتن نرمش قهرمانانه رفت نشست مذاکره کرد، توافق هم امضا کرد. بنابراین این که ما زیر فشار عاقلانه نیستش که بریم مذاکره بکنیم این داستانه. این زمان اوباما یه همچین اتفاقی افتاد و همه دنیا هم دیدن که همچین چیزی هستش. این که شما میفرمایید آیا میشه با ترامپ معامله کرد، من معتقدم بدون اینکه طرفداری آقای ترامپ رو بخوام بکنم به هیچ وجه. من معتقدم که بله ترامپ یه آدم بیزنسمنیه، دنبال معامله کردن، فقط هم این مسئله نبوده. تنها رئیس جمهور مستقر آمریکا بوده که با کیم جونگ اون ملاقات کرده، صحبت کرده برای رسیدن به توافق که البته به توافق نرسیدن چون دنبال خلع سلاح کره شمالی بود که به این سادگی میسر نیست. ولی به هر صورت منظورم اینه که اهل معامله است و خودش دقیقاً توی همون مصاحبه سال 2019 میگه که من روشم اینجوری هستش. میگن چرا شما با چین یه روز بهشون فشار میارین. متاسفانه به نظر میرسه که ارتباطمون با آقای شهید ثالث مختل شد. امیدوارم همکارانم بتونن دوباره تماس رو برقرار بکنن و اما فعلا با آقای محمدی این بحث رو ادامه میدیم. آقای محمدی، در همین نگاه
منزوی گرایانه آقای ترامپ چطور بعد کشتن قاسم سلیمانی رو میشه تفسیر کرد؟ ببینید آقای قاسم سلیمانی در صحنه جنگ زده شد. شرایطی رو که آقای سلیمانی رو زدند باید دوباره از نو روشن کرد. دوره‌ای بود که سفارت امریکا رو اینها محاصره کرده بودند. برنامه مجموعه این نیروهای نزدیک به جمهوری اسلامی که هشت شعبی نام میگیرند و البته گروه‌های اسامی مختلفی دارند، اینها کاملا در پی تسخیر سفارت امریکا بودند، موشک پراکنی میکردند به سفارت امریکا. آقای سلیمانی هم در واقع نوعی هدایت میکرد این داستان رو. آنچه که امریکا انجام داد برای حفظ سفارت امریکا در منطقه بود، نه برای اینکه آقای سلیمانی رو به دلیل اینکه فرمانده سپاه قدس هست اینها بزنند. ببینید در مورد داستان توافق و معامله با ایران، این در دوره آقای ترامپ هم ممکن بود. اگر دموکرات ها، آقای جان کری مرتباً در تماس با آقای ظریف به اینها نمی گفت که ترامپ رفتنی است، شما صبر کنید. این کاملا اولا برخلاف قانون لوگن بود که نباید مقامات سابق نباید مذاکره کنند با دول خارجی، و ثانیاً برخلاف منافع ملی امریکا بود. صرفاً برای مخالفت با ترامپ این داستان رو پیش بردند، امیدهای واهی بهشون دادند. در نهایت هم خیلی جالب هست، 4 سال هست که امروز دولت آقای بایدن بر سر کار هست، تلاش بر این بوده است که 2 مرتبه توافق اتمی شکل بگیره و نشده. مشخص هست که اون توافق چون به نفع امریکا نبود، اون توافق رو اگر آقای ترامپ بر نمی داشت، رئیس جمهور دیگری بر می داشت. اون توافق مناسبی برای امریکا نبود. از همین جهت فکر می‌کنید ممکنه یک توافق جدیدی در دوران زمامداری احتمالی ترامپ و جمهوری اسلامی صورت بگیره؟ احتمالش بسیار زیاد هست. شما به لحن آقای ترامپ نگاه کنید. اتفاقاً نکته بسیار جالب، من وقتی که مصاحبه‌های آقای ترامپ رو در دوره‌های مختلف مرور کردم تو ذهنم، ترامپی که امروز هست، ترامپی بسیار هم در داخل و هم در صحنه بین‌المللی، هم صحبت‌هاش عقلانی تره، هم مداراجوتر هست، هم حاضر هست به سخنان مخالفش گوش بده، برخلاف تبلیغاتی که میکنن. من هم مثل آقای شهیر ثالث، من طرفدار ترامپ نیستم. سیاست‌های ترامپ در دوره‌ای که بوده در برابر ایران به نظر من سیاست‌های موفقی بوده، بازدارنده بوده. زدن آقای سلیمانی بازدارنده بود برای اینکه در عراق سفارت امریکا مسئول بماند. در مشکل تحریم ها هم جنبه بازدارندگی داشته. ترامپ اصولا در پی این نیست که ایران رو به طور کلی فلج کنه، چنین تصوری اصولا تصور نادرستی است. آقای شهید ثالث، حتی اگر خود ترامپ هم به دنبال تغییر رژیم در ایران نباشه، بسیاری از کشورهای منطقه که شاید حتی روابط بهتری با او داشتن تا آقای بایدن، از جمله خود آقای نتانیاهو، اما دیگه عملاً دارن میگن که دنبال تغییر رژیم در ایران هستن. اون چقدر در معادلات میتونه تأثیر بذاره اگر آقای ترامپ در کاخ سفید باشه و آقای نتانیاهو فکر بکنه که شریک قوی‌تری داره برای فشار بر تهران؟ باز من برمیگردم به اصلی که ترامپ بهش معتقد هست و بعد باز دوباره توضیح میدم. من به هیچ وجه طرفداری از آقای ترامپ نمیکنم، ولی واقعیت این هست ترامپ به دنبال خاتمه دادن به قول خودش به endless wars هستش، به جنگ‌های بی‌پایان امریکا هستش. همونجور که شما گفتین معتقد هستش که باید کناره بگیره، باید آیسولیشنیست هستش، نمیخواد وارد دعواهای بین‌المللی بشه. آیا ممکنه این فشارهایی که نتانیاهو میاره یا حالا اگر تا اون موقع بر سر کار باشه ممکنه امریکا رو به جنگ بکشونه؟ به نظر من بله. علتش هم این هست که مطالعاتی که توی جنگ‌های 200 سال اخیر شده، اشتباه محاسبه دلیل اصلی شروع جنگ‌ها بوده. آقای رابرت جرویس مطالعه مفصلی در این زمینه کرده و این نیستش که ما فکر کنیم از قبل دولت‌ها یا حکومت‌ها برنامه ریزی میکنن با هم دیگه شروع به جنگ میکنن. حدود 90% جنگ‌هایی که اتفاق افتاده بر اثر اشتباه محاسبه بوده. همون کشتن سلیمانی ممکن بود به یک جنگ تبدیل بشه، در صورتی که آقای ترامپ هم نمیخواستش که همچین اتفاقی بیفته. به نظر من این فشارها امکان این که از طرف نتانیاهو به خصوص بعد از اینکه دیگه حالا تثبیت بشه یه نفر بیاد وارد کاخ سفید بشه، وارد بشه و به نحوی بخواد امریکا رو به
به اصطلاح جنگ بکشونه، این احتمال وجود داره و اونجا به نظر من به ناچار حتی علیرغم میلش ترامپ مجبور هستش که وارد جنگ بشه. باید ببینیم که چقدر اولا آقای نتانیاهو تا اون موقع بر سر کار خواهد بود. به نظر من شاید اصلا این شرایطی که الان به وجود اومده اگر مثلا کشته شدن گروگان‌ها در غزه منجر بشه شاید اصلا سقوط کنه دولت ایشون، ولی اگر ایشون سر کار بود و آقای ترامپ هم اومده بود به نظر من این فشار خواهد اومد، ولی به سادگی ترامپ رو به جنگ کشوندن میسر نیست. یادمون باشه در 50 سال اخیر تنها رئیس جمهوری که جنگ رو در امریکا شروع نکرد ترامپ بوده. این یه واقعیته، حالا ما دوست داشته باشیم ترامپ رو یا نداشته باشیم، واقعیت ها این هستش. پس در نتیجه در جواب شما ترامپ تصمیم به این کار نخواهد گرفت و حداکثر تلاشش رو خواهد کرد که جلوی اسرائیل رو بگیره برای ورود به جنگ، ولی این امکان که اسرائیل بتونه دامن بزنه به این تنش با ایران و ناخودآگاه و ناخواسته امریکا رو به جنگ بکشونه به هر صورت هست. آقای محمدی، برای اونهایی که به دنبال براندازی جمهوری اسلامی هستن، وقتی الان مصاحبه اخیر خانم هریس رو میبینن که میگه یکی از مهمترین تهدیدات سیاست خارجی آمریکا جمهوری اسلامی هست و بعد صحبت‌های آقای ترامپ با پاتریک رو می‌بینن که میگه که ما مشکلات خودمون رو هم نمیتونیم حل بکنیم، چه برسه که بخوایم در تهران تغییر رژیم ایجاد بکنیم، ما فقط می‌خوایم اونا سلاح هسته‌ای نداشته باشن. بنابراین چرا فکر می‌کنید که اینقدر همچنان روی کرده مثبت براندازها به آقای ترامپ بیشتر هست تا به خانم هریس؟ ببینید در میان مخالفان جمهوری اسلامی خب بخشی رؤیا پرداز هستند، به دنبال منجی هستند، به دنبال این هستند که از راههای آسان و میانبر جمهوری اسلامی رو به زیر بکشند. واقعیت چیز دیگری است. این براندازی جمهوری اسلامی کار یک روزه و آسانی نیست. بنابراین حتی اسرائیل، هایی که به اسرائیل هم امید دارن، اسرائیل هیچ وقت در پی براندازی جمهوری اسلامی نبوده، هیچ وقت در پی شکلگیری دموکراسی و آزادی در ایران نبوده. اسرائیل به دنبال مسائل امنیتی خودش هست. این نسبت هایی که معمولا گروه های چپ میدند که یه عده‌ای به دنبال این هستن که آقای نتانیاهو بیاد براندازی کنه و یه گروه خاصی رو بیاد اونجا بر تخت بنشاند، اینا عمدتاً توهم هست. اما بخش قابل توجهی از مخالفان اگر به ترامپ رو میکنند یا اگر نتانیاهو براشون رهبر قدرتمندی هست، بدین دلیل هست که فکر میکنن ترامپ و نتانیاهو جمهوری اسلامی رو ضعیف میکنه، دستهاشو قطع میکنه، همونطور کاری که امروز داره نتانیاهو در منطقه انجام میده. زدن حزب الله، زدن حماس، اینها دشمنان مردم ایران هستند. چرا مردم ایران از حذف نصرالله، سنوار، هنیه خوشحال میشن؟ به دلیل اینکه اینها رو بخشی از جمهوری اسلامی میدونن. یک جمهوری اسلامی ضعیف شده میخواهند. این جمهوری اسلامی ضعیف شده رو نیروهای برانداز مخالف آسانتر میتوانند به زیر بکشند. ما نیاییم تمام اینها رو به توهم، البته عرض کردم متوهمان هستند، رویا پردازان هستند، اما در مقابلش هم کسانی هستند که واقع بینند، میفهمند که ترامپ و نتانیاهو در پی تضعیف جمهوری اسلامی هستند با محدود کردن برنامه هسته‌ای، با محدود کردن برنامه‌های گسترش طلبی. ماجرایی که ولی آقا محمدی، شما خودتون برعکسش فکر میکنید که مثلا در دوران احتمالی زمامداری خانم هریس جمهوری اسلامی حتی سلاح هسته‌ای رو آزمایش خواهد کرد؟ بسیار پیشبینی این امر بسیار دشوار هست. البته اشاره کردید به اینکه خانم هریس در مورد خطر ایران صحبت کرد. خانم هریس بستگی داره که اون روز چه اتفاقاتی افتاده باشه و مشاورانش چه نکاتی رو در برابر او گذاشته باشن. انواع در تغییر نظر، در واقع بالا پایین شدن، ما در طی 8-9 سال گذشته بسیاری از این نکات رو از خانم هریس شنیدیم. بنابراین مواضع ایشون خیلی قابل اتکا نیست. در مورد ترامپ که صحبت میکنیم 10 سال ایشون هست و مواضع یک دستی رو عرضه کرده. ممکنه اصلا خانم هریس بیاد و کاملا ورق رو برگردونه، حتی حمله نظامی بکنه، به دلیل اینکه اصولا شما نمیدونید که ایشون در چه جهتی داره حرکت میکنه. مشاورانش عمدتاً مشاوران هستن که جهت رو تعیین میکنن. در دولت بایدن هم عمدتاً مشاوران بودن. بنابراین اون قابل اتکا نیست. بسیار من بعید میدونم که حتی یک دولت دموکرات هم، حتی این گروه هایی که معمولا کاخ سفید رو اداره میکنند در دوره بایدن یا در دوره خانم هریس،
اینها به دنبال جنگ باشن، چون امریکا امروز ظرفیت جنگ‌های گسترده مثل عراق، افغانستان چنین ظرفیتی رو نداره. بنابراین اونایی که امید دارن که جنگی اتفاق بیفته و رژیم برود، من مجبور هستم با واقع بینی اونها رو ناامید کنم. براندازی جمهوری اسلامی تنها به دست مردم ایران در کف خیابان انجام خواهد شد. آقای شهید ثالث، شما در مورد رویکرد خانم هریس چه فکر میکنید در مقابل ترامپ، در مقابل جمهوری اسلامی؟ آیا آن چیزی که به خصوص در شبکه‌های اجتماعی میشنویم در مورد در بین فارسی زبانان در مورد رویکرد دو نامزد در مقابل جمهوری اسلامی به نظرتون واقع بینانه است یا در مواردی بیش از اندازه بزرگنمایی میشه یا حتی خوشبینانه است؟ منظورتون از نگرش خانم هریس چی هستش؟ که با ایران در همین مصاحبه اخیری که انجام داده احتمالاً دیدید خانم هریس گفته که به زعم او یکی از مهمترین نگرانی‌های سیاست خارجی ایالات متحده آمریکا جمهوری اسلامی است، برخلاف حرفی که الان می‌بینیم آقای ترامپ در مصاحبه با پاتریک بت دیوید زده. بله، من فکر می‌کنم که روی کار اومدن دموکرات‌ها در برخورد با جمهوری اسلامی فرق چندانی با ترامپ نخواهد داشت. حالا ممکنه یه عده بگن که حتما هم همینو مطرح میکنه و مطرح هم کردن، حتی در توییتر هم با من به بحث نشستن که چطور است که زمان ترامپ فشار حداکثری صادرات نفت ایران به 300,000 بشکه در روز رسید، ولی در زمان بایدن ما دیدیم که این افزایش پیدا کرد و رکورد 7 ساله شکست و صادرات نفت ایران به 1.5 میلیون بشکه در روز رسید. چرا این اتفاق افتاد و چرا دیگه ادامه پیدا نخواهد کرد؟ بحثی که هستش اینه که در سال 2020 تورم امریکا 1.2% بود، قیمت نفت $42 در بشکه. در اثر جنگ اوکراین وضعیت عوض شد، تورم در امریکا در 2022 شد 8%، نفت به $100 رسید و بایدن مجبور بود که چشمش رو ببنده، به خصوص نه تنها برای اقتصاد امریکا، به هر صورت نگاهی هم به انتخابات امروز داشتن که بتونن این تورم رو مهار بکنن، قیمت نفت رو پایین بیارن و اجازه بدن جمهوری اسلامی نفت بفروشه، برای اینکه این 1.5 میلیون بشکه نفت هم اگر خارج میشد از بازار نفت، خودش حدود $10-15 حداقل به قیمت نفت اضافه میکرد. در نتیجه من فکر میکنم خانم هریس هم بیاد روی کار، چون دیگه الان انتخابات هم پشت سر گذاشته شده، تورم تقریبا با حالت مهار در اومده، ایشون هم به شدت، چون 90 تا 95% نفت ایران به چین فروخته میشه، ایشون همون روشی رو پیش خواهد گرفت که ترامپ در پیش گرفت و به چین فشار آورد که از ایران نفت نخره. او هم همین کار رو خواهد کرد و خرید نفت از طریق چین رو به نظر من پایین خواهد آورد. سیاستش فرقی با ترامپ نخواهد کرد و در نتیجه فشار اقتصادی به ایران و جمهوری اسلامی و متاسفانه به مردم ایران زمان خانم هریس هم افزوده خواهد شد، مگر اینکه جمهوری اسلامی تصمیم بگیره که بشینه به مذاکره و همونجور که شما توی یکی از سوالاتتون مطرح کردین، مذاکره هم باید جدید باشه، برجام به هیچ وجه دیگه عملی نیست. عراقچی هم اینو گفته و درست هم گفته. در نتیجه با خانم هریس شاید بهتر بتونن مذاکره بکنن. ترامپ رو هنوز قاتل سلیمانی میدونن و خارج شدن از برجام رو از چشم اون میبینن و عهدشکنی رو از طرف اون میبینن. ضمن اینکه خود دموکرات‌ها هم دائم ترامپ رو به اصطلاح نقد می‌کردن و تقصیر اون می‌دونستن برهم خوردن برجام رو. حالا به نظر من این شانس زمان هریس بیشتر میشه، ولی سیاست خانم هریس در مورد تحریم‌ها، فشار اقتصادی به ایران هیچ فرقی با ترامپ نخواهد کرد. ممنونم از هر دو شما. شهید ثالث، تحلیلگر مسائل ایران و روابط بین‌الملل از کلگری و مجید محمدی، جامعه شناس از نیویورک. با ما این مصاحبه آقای ترامپ با پاتریک بت دیوید هم نسبتاً طولانی است، چیزی نزدیک به 2 ساعت. اگه می‌خواید میتونید برید در یوتیوب و پادکست او رو پیدا بکنید. اگر PBD پادکست رو سرچ بکنید میتونید کل مصاحبه رو ببینید. ممنونم از همراهیتون با این 24. برنامه رو میتونید کمی دیرتر در یوتیوب هم ببینید. تا برنامه بعدی، بدرود.